سپاس خدمت کاربران محترم گروه پرشن فارکس، همچنین دانشجویان محترم این آکادمی. یه بررسی کلی در مورد دو چارت طلا و AUD انجام میدیم. در مورد این تحلیل که هارمونیک انجام شده و همینطور که میبینید نقطه B به سمت بالا هست و D تشکیل شده، کانفرم هم داده. از سطح عرضه هم قیمت عبور کرده به دلیل خبر. هیجانی که خریداران دلار استرالیا اینجا داشتن باعث شد که این سطح بشکنه و به بالاتر بره، ولی همینطور که میبینید شکل کندل ها رو تمایل به فروش بیشتره تا به خرید، یعنی قدرت روند داره کم میشه. ببینید این دو قسمت خیلی مشابه هستند. قیمت دلار استرالیا در مقابل دلار آمریکا یا نرخ برابرشون تا چند ماه گذشته میلادی حتی به این قسمت نرسیده بود و دلار استرالیا به اون صورت قوی نشده بود که بخواد با این قیمت معامله بشه. اما بنابر دلایلی دلار آمریکا ضعیف شد و باعث شد که دلار استرالیا بالاتر بره. همینطور که میبینید ما چارت طلا رو همینطور که براتون پیش بینی کردم، این قسمت رو تحلیل قبلی هست، ویدیو قبلی و عکس قبلی مشاهده کردید. ببینید دو تا کانفرم ما داشتیم اینجا هم باز دچار فیک بریک اوت شد. ببینید فیک بریک اوت ها رو اشتباه نگیرید، فکر نکنید الان از اینجا دیگه قیمت اومد و یک کندل هم بس دیگه همینجوری میره پایین. یک سری از دانشجوهای عزیز من دیدم که تحلیلایی زده بودن که 1600 و 1700 و 1800. نه، اصلا دنبال این عددا فعلا نگردید. بهتون گفتم ما بانکی معامله نمی کنیم، روزانه معامله می کنیم، دیلی تریدر هستیم. از اینجا تا اینجا سود میگیریم، از اینجا تا اینجا سود میگیریم، از اینجا تا اینجا. همین برای ما کافیه. از الان بخوایم مثلا بیایم روی نقطه 1990 بفروشیم به امید 1600 بشه طلا یه روزی، شاید بشه واقعا، شاید 2-3 سال دیگه این اتفاق بیفته، شاید آخر همین امسال بشه، ولی اونجوری شما نمیتونید معامله بکنید. سرمایه‌تون چون در گردشه مستهلک میشه. حالا مثلا من به شما بگم که تارگت بعدی طلا $3000 و بیاین از همین جای خرید بکنید به امید اینکه یک روزی طلا به اون عدد میرسه و اینجا هم دچار زیان بشید، حتی تا 400-500 پیپ هم وارد زیان بشید و بگید خب من که تارگت هم مشخصه 3000، اشکالی نداره که الان مثلا طلا وارد کانال 18 شده، من نگه میدارم تا یه روزی اونجا ببندم. خیلی ببینید اینجا معاملات اثبات شما انجام ندادید، ما اینجا داریم با اهرم و مارجین معامله میکنیم. پولتون از بین میره اگر بخواید اینطوری معامله بکنید. معاملات سوینگ هم بر خودشون قواعد خاصی دارن. به این صورت نیست که شما همون یه پوزیشن رو باز کنید و با اون حجم نگه دارید تا اونجا بلند مدت. ببینید بنده هم پوزیشن رو خورد باز میکنم، تارگت اول دوم، یعنی نصف تقسیم میکنم سودم رو، نصفش رو بر سود روزانه برداشت میکنم و بقیهش رو میذارم باز بمونه. یعنی اگر برگرده تو ضرر یا حتی توی ریسک فری هم بسته بشه، من زیانی نمی کنم چون سودم رو از نصفش گرفتم و خارج کردم از بازار. خب دوتا هم پاک بکنیم، مال تحلیل قبله. یه تحلیل دیگه در مورد طلا انجام بدیم. ببینید همینطور که بهتون گفتم اینجا یک روند نزولی بوده، اینجا منطقه رنج یا همون رست استراحت طلا هست، اینجا کلا مشخصه منطقه رنج، میتونه همینجا ادامه بده ولی بالاخره قیمت باید به یه سمتی حرکت بکنه، یا میتونه به سمت بالا بره، این تبدیل به یک الگوی تریپل باتوم بشه بره بالا، یا میتونه تبدیل به الگوی پرچم بشه، یعنی میتونه دسته پرچم باشه این قسمت خود پرچم یا همون استراحتگاه یا رستش، از اینجا بریک داون بکنه و به سمت پایین حرکت بکنه به اندازه دسته پرچم یا حتی بیشتر. پس مراقب بریک
نوتا و بریکدان ها همچنین فکر بریکورد ها باشید. میریم سراغ DXY یا US Dollar Index. شاخص دلار همینطور که میبینید یک کانفرمیشن از هارمونیک به ما داده. هارمونیک الگوی خیلی قوی هست. ببینید ما تو پرسکشن تلفیقی از هارمونیک هم استفاده میکنیم. یکی از الگوهای مورد تایید و قوی هست. خیلی کم هم ایجاد میشه داخل چارت. خیلی طول میکشه که یک هارمونیک ایجاد بشه. مثلا همینجوری نمیاد اینجا یه دونه هارمونیک بزنه. ببینید چند روز طول کشیده این هارمونیک اینجا ایجاد بشه. همینطور که میبینید قسمت سر اون موجود به سمت پایینه. ما کلا توی کلاس ها هارمونیک رو برای اینکه عزیزان بهتر و راحت‌تر حفظ بکنن ما گفتیم فرقی نمیکنه این پروانه است، خفاش، خرچنگ، هر چیزی که هست، به خاطر که ما باترفلای داریم، بت داریم، کرپ داریم، تمام موجودات رو تقریبا داریم. کسی هم که اصلا این الگو رو اختراع کرده میخواسته برای این یه شخصیت زنده قرار بده. ما هم به همین صورت درکش بکنیم خیلی آسونه برای ما. پس بی رو همیشه سر اون موجود در نظر میگیریم. حالا ما پروانه در نظر میگیریم. ببینید سر پروانه اینجاست، بی به سمت پایینه. ما گفتیم هر موقع سر به سمت پایین باشه چارت به سمت بالا حرکت میکنه، یعنی این سر میخوره به این کف و برمیگرده بالا، و هر موقع سر به سمت بالا باشه سر میخوره به سقف و برمیگرده پایین. یعنی دقیقاً برعکس. یعنی اگر بی پایینه، دی اینجا تشکیل شده، دوباره برمیگرده اینجا که دو تا تقسیم سود هم داره. خیلی راحت بی تقسیم سود اول یا تارگت اول، سی هم تارگت هدف یا تقسیم سود دوم. به همین راحتی میتونید اینو تقسیم بکنید. اگر اینجا هم دوچار فکر بریکورد شد یا هی نقطه دی رفت پایین‌تر تشکیل شد، نگران نباشید. ببینید در مورد دلار آمریکا داریم صحبت میکنیم. این پول ونزوئلا یا ریال ایران نیست. دلار آمریکا داره تو بازار جهانی معامله میشه. اگر حالا خبری اومد یا سیاست‌های فدرال رزرو داشت که خواست ارزش پولش بیاد پایین‌تر که بتونه کالا مبادله بکنه، یا از این سیاست‌هایی که دولت‌ها دارن که بحثش خیلی پیچیده است، شما فکر نکنید دیگه این تا ابد میخواد همینجوری بیاد پایین. این دلار آمریکاست که شما دارید معامله می‌کنید. این طلاست که شما دارید معامله می‌کنید. طلا هیچ وقت صفر نمیشه ارزشش. به هیچ عنوان. طلا هیچ وقت صفر نمیشه. یعنی در صورتی طلا ارزشش صفر میشه که خاک کل دنیا بشه طلا. طلا یک چیز کمیابه، یک فلز کمیابه و همیشه ارزشمنده. اگر میبینید قیمتش میاد پایین، قیمتش در مقابل دلار آمریکاست. اونا میخوان بیان پول چاپ بکنن، یه کارایی میان تو چارت انجام میدن، یا میبرنش بالا یا میبرن پایین که بتونن ارزش پولشون رو حفظ بکنن. و یعنی ارزش طلا هیچ وقت پایین نمیاد. اگر بخواید مثلا چارت بلند مدتش رو ببینید میبینید همش صعودیه. به هر حال از این بحث میگذریم. در صورتی که اینجا DXY به سمت بالا حرکت کنه و تارگت B تاچ بشه، ما که روی DXY معامله نمی‌کنیم. چون یک سر معامله ما اینجا باز هست و یک سر معامله دلار آمریکاست، اگر دلار آمریکا قوی بشه این چارت هم به سمت پایین برمیگرده. پس اینجا میتونه نقطه مناسبی برای فروش مجدد باشه و میتونیم اینجاها از حد زیان برای خروج کامل هم استفاده بکنه. همینطور که میبینید این یکی هارمونیک سر موجود یا همون پروانه به سمت بالا هست و از اینجا به سمت پایین به نقطه B و بعدش هم به C حرکت خواهد کرد، مگر اینکه دوباره خبر بیاد و دلار آمریکا ضعیف‌تر بشه یا دلار آمریکا قوی‌تر بشه که دیگه این الگو کاملا نقض بشه، که احتمال خیلی کم بهتون میدم. یعنی من اگر بخوام اینو احتمال 100% در نظر بگیرم، 90% احتمال میدم که این به سمت پایین حرکت میکنه و 10% نقض الگو و نقض قسمتی که دی تشکیل شده، کلا این کانفرمیشنش از بین بره، شکلش کلا تغییر بکنه. چون ببینید آخرین قسمت رو در نظر میگیره الگوی هارمونیک. یعنی ببینید اینجا ایکس ها نیومده از اینجا بزنه، آخری و اینجا هم آخری، اینجا هم آخری، یعنی لوئر لو و هایر های رو در نظر میگیره.
حالا ما به صورت آخری در نظر میگیریم که خیلی راحت‌تر و قابل فهم‌تر باشه برای شما. متشکرم. اگر تحلیلی خواستید میتونید داخل گروه از من سوال بپرسید، براتون به صورت ویدیویی تهیه میکنم و ارسال میکنیم که دوستان بتونن استفاده کنن. سپاسگزارم، وقتتون بخیر، هفته خوبی براتون آرزو دارم.